پنجره گاهی چقدر گلو گیر می شود وقتی از دور دستها دل بسته به دستهای خانت نگاه کنی کاری از دستهایت بر نیاید گرهی از خم هزار چم بغض‌هایت باز نیاید که هفت سینه سفره های نوروز را کهنه شده باشی با هزار هزار سینه سکوت و سرشکستگی. آه وطن، من طعم غمباد گرفته هزار قناری خاموشم، تو درد رد پای صد دام آمده تا آبادانی. من پرواز بسته پنجره هام، سکوت دیوار و میله، بغض زندانی آسمان، تو اسیر دیوارهای به دست نماندنی. من لحظه مرگ سیاوش، قصه رستم و سهراب، زخم خنجر نارفیق و ناشفیق، تو شمع محفل محمود و چنگیز و اسکندر. چقدر شکسته‌ای. آه از یتیم ماندن قاصدک ها و از گرگ هایی که بار دارشان باشی. آه خانه مادر گریان، از زخم دست بسته شکست پا، به زخم برادر کشی و گرگیدگی های مردم، از حیله کفتارهای برون و تمساحهای درون. چقدر غم داری هنوز. آه وطن، من تو را هزار هزار ستاره میخواستم و شعر، دریا دریا ترانه میخواهم و آسمان بدون سقف، بدون پنجره، بدون میله. آه دیوارهایت را بدون آجر. آه خانه‌ات آباد، مادر خانه‌ام گریان. بلند شو آینه، کار امروز شماست. یاور از ره رسیده. با من از ایران بگو، از خلات غوطه‌ور در خون بسیاران بگو. باد شبگرد سخنچین پشت گوش پرده هاست، تا جهان آگه شود بی پرده از یاران بگو. با من از ایران